سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان. پوریا هستم و خوشحالم که افتخار حضور در برابر دیدگان شما عزیزان رو دارم. این چنل رو تأسیس کردیم تا بتونیم اطلاعات پزشکی شما عزیزان رو بالا ببریم و در موارد زیادی که خیلی همون باهاش درگیر هستیم و یا بهش احتیاج داریم بتونم مفید واقع باشم و به شما عزیزان اطلاعات بدم. از طرفی همونجوری که شاید خودتون بدونید یوتیوب در کل دنیا مهد علمه و حالا درسته که ویدیوهای سرگرمی، فان و غیره هم در این پلتفرم ساخته میشه، اما خب اون مؤلفه اصلی که همه یوتیوب رو میشناسن باهاش مطالب علمیه و خب چه کسانی بهتر از ایرانیان که بخوان در این عرصه پیشروی داشته باشن. به هر حال امیدوارم بتونم مفید واقع بشم برای شما عزیزان و اگر قابل دونستید حتما من رو با سابسکرایب هاتون حمایت بکنید تا بتونم در حقیقت فعالیت هم رو در این عرصه بیشتر جلو ببرم و برای شما عزیزان هم مفید واقع بشم و سطح اطلاعات علمی پزشکی شما رو بتونم بالا ببرم. از این گذشته توی زمان حال متاسفانه با بیماری‌های زیادی داریم دست و پنجه نرم می‌کنیم که وظیفه تک تک ما اینه که راجع به این بیماری‌ها اطلاعات داشته باشیم و تا جایی که میتونیم پیشگیری بکنیم از شیوع این بیماری‌ها. بعد از مدت زیادی که با کرونا دست و پنجه نرم می‌کردیم، حالا بیماری جدیدی متاسفانه تو این تاریخی که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم و اصلا همین شد عامل این که تصمیم بگیرم این چنل رو تأسیس بکنم، این بود که اولین مورد ابتلا به بیماری آبله میمون متاسفانه در کشور عزیزمون ایران تو این تاریخی که من دارم ویدیو رو ضبط میکنم مشاهده شده و خب این جای نگرانی یا استرس نداره. وقتی همچین اتفاقی میفته فقط کافیه که ما اطلاعات خودمون رو راجع به اون بیماری بالا ببریم، آگاهیمون رو بالا ببریم و تا جایی که میتونیم در جهت پیشگیری از شیوع این بیماری قدم برداریم. و هدف این ویدیو هم دقیقاً اطلاع دادن و آگاهی دادن راجع به این بیماری به شما عزیزان. بیماری آبله میمون. اما بیماری آبله میمون چیه؟ بیماری آبله میمون یک بیماری ویروسیه که قابلیت انتقال از حیوانات به انسان رو داره و اولین مورد مشاهده بیماری آبله میمون در سال 1958 در مستعمرات میمون ها بود که 2 بار توی اون تایم رواج پیدا کرد و اصلا به همین خاطر آبله میمون نامگذاری شد. برای اولین بار از میمون ها در حقیقت این بیماری شروع شد و به خاطر همین اسمش آبله میمون گذاشته شد. اما اولین مورد ابتلای انسانی به بیماری آبله میمون در سال 1970 مشاهده شد در کشورهای آفریقای جنوبی و آفریقای مرکزی مثل کامرون، نیجریه، ساحل عاج و اون سمت در حقیقت رواج پیدا کرد. خیلی ها به اشتباه فکر میکردن که این بیماری یک بیماری تازه است، در سال 2020 اومده و کشف شده نه، این بیماری پیشینه قبلی داشته و از اون سال رواج پیدا کرده. منبع طبیعی آبله میمون هنوز ناشناخته است، ولی کن این اطلاعات در دسترس پزشکان هستش که از جوندگانی مثل سنجاب‌ها، موش و از حیوانات به طور کلی و علل خصوص از میمون این بیماری قابلیت انتقال به انسان رو داره. در انسان علائم آبله میمون مثل علائم آبله انسانی اما خفیفتر. علائمی مثل خارش، سردرد، دردهای عضلانی، کمردرد، تورم غدد، لرز و خستگی در حقیقت این بیماری داره. اما شایع ترین علامتش بصورات پوستی و اون زایه های پوستی که در آبله هم وجود داشت. معمولا در عرض 1 تا 3 روز و حتی گاهی بیشتر از این تایم وقتی شما به این بیماری مبتلا میشید، این بصورات پوستی و زایه های پوستی
شروع میکنن به ظاهر شدن. از ابتدا روی صورت بیشتر ظاهر میشن، کم کم به سایر نقاط بدن نفوذ میکنن و بقیه بدن رو هم درگیر میکنن. اما راههای انتقال بیماری آبله میمون چی هست؟ در صورت گاز گرفتن یا دست زدن به خون، مایات بدن، لکه ها، تاول ها و یا دلمه خونهای حیوان آلوده. در صورت خوردن گوشت حیوان آلوده ای که در حقیقت خوب پخته نشده باشه. در صورت دست زدن به پوست یا خز حیوانات آلوده. در صورت تماس فیزیکی با فردی که دارای علائم آبله میمون هست. تماس با لباس، ملحفه، حوله و در کل وسایل شخصی که مبتلا به این بیماری هست. این بیماری میتونه به شما منتقل بشه. همچنین از راه تنفسی، از راه سرفه، عطسه، چون تمام بیماری های ویروسی از راه سرفه و عطسه فرد بیمار در حقیقت میتونن انتقال پیدا بکنن به شما و از این طریق هم آبله میمون میتونه منتقل بشه. این ویروس متاسفانه در فردی که بارداره میتونه از شخص به جنین منتقل بشه و در کودکان معمولاً بیشتر از نوجوانان و بزرگسالان علائم شدت پیدا میکنه. افرادی که در برابر آبله انسانی واکسینه شدن به احتمال زیاد در مقابل آبله میمون هم واکسینه هستن، اما همچنان خطر ابتلا به این بیماری وجود داره و باید در حقیقت رعایت بکنن تا پیشگیری بکنن از ابتلا به این بیماری. برای پیشگیری از بیماری آبله میمون در وهله اول باید از افراد مبتلا بخواین که خودشون رو ایزوله بکنن، یعنی که تماسی با شما نداشته باشن و همچنین اون زایعه‌های پوستیشون رو بپوشونن با حالا یک گاز بهداشتی و یا یک لباس تمیز و با اون زایعه‌ها شما نباید اصلاً تماس داشته باشید. این بیشتر برای افرادی کاربرد داشت که در حقیقت شاید در کادر درمان و کادر پزشکی باشن و مجبور باشن با اینجور افراد مبتلا تماس مستقیم داشته باشن. اما افراد عادی برای پیشگیری خب چیزی به غیر از این نیست که باید بهداشت فردی رو رعایت بکنید، مرتباً دستاتون رو با آب و صابون بشورید، لباسهای تمیز بپوشید و سعی کنید مرتباً لباساتون رو ضد عفونی بکنید، ملحفه، حوله، روتختی و هر چیزی که در حقیقت پوست شما با اون تماس داره رو سعی کنید دائما ضد عفونی بکنید، تمیز بکنید و در کل با رعایت بهداشت فردی میتونید به راحتی از ابتلا به این بیماری جلوگیری بکنید. اما درمان این بیماری به چه شکل هستش؟ علائم آبله میمون معمولاً بدون هیچ درمان خاصی بعد از یک مدتی از بین میرن. نکاتی که شما باید مد نظر داشته باشید این هستش که اگر خدای نکرده مبتلا شدید، زایعه‌های پوستی که بهش دچار میشید رو در حقیقت بذارید تا خودشون خشک بشن. اگر اذیت کردن و یا خارش داشتن، در صورت لزوم از یک گاز بهداشتی میتونید استفاده بکنید، اونا رو مرطوب بکنید و با اون گازها در حقیقت بپوشونید اون زایعه پوستیتون رو. و همچنین اگر از محصولاتی که حاوی کورتیزون هستن پزشک شما رو منع کرد، میتونید از دهانشویه و قطره چشم استفاده بکنید. برای موارد شدید که در حقیقت علائم شدید دارن و اوضاعشون خدای نکرده حاد میشه، ممکنه که VIG در حقیقت تجویز بشه یا ایمونوگلوبین واکسینیا. همچنین داروی ضد ویروسی که مخصوص پیشگیری از آبله انسانی بود با نام تکووریمات یا نام تجاری TPOXX در ژانویه 1022 تایید شد که میتونه برای درمان آبله میمون هم مؤثر باشه. در کل امیدوارم که تمامتون از هر نوع بیماری و همچنین آبله میمون در امان باشید و سعی بکنید که با رعایت بهداشت فردی و همین نکات ساده از این بیماری مهیب هم جلوگیری بکنید تا خدای نکرده در کشور پخش نشه و باعث اتفاقات بدتری نشه.
اگر خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک بکنید، نظراتتون رو با من در میون بذارید، هر سوالی دارید، هر مطلبی که دوست دارید در رابطه با مسائل پزشکی گفته بشه حتما برام کامنت بکنید. اگر جایی از کار مشکلی بود حتما به هم توی کامنت ها بگید و برقرار و پیروز و سربلند باشید. خدا نگهدار.